سفید و سرخ و حبش هست در زمین. خون سفید و سرخ و حبش هست در زمین. خون می دهیم و باز آتش هست در زمین. ضحاک پیر غازه طلب می کند ز ما. ضحاک پیر غازه طلب می کند ز ما. هر روز خون تازه طلب می کند ز ما. بنده زهرا احمدی پارچه شعر را که از افشین اعلی در نظر گرفتم میخواهم به خوانش گیرم. بیا ملا محمد جان به کابل. بیا ملا محمد جان به کابل. به سیل لاله و نسرین و سنبل. مزار اینجاست این اقلیم خونبار. بیا کابل برای سیل گلزار. ببین یک سو گلی افتاده بر خاک. گلی آن سو گریبان می کند چاک. بیا چون من ببین با دیده تر چه گلهایی که ظالم کرد پرپر. ببین بس پشته ها و از کشته اینجاست. بسا دختر به خون آغشته اینجاست. بسا بلبل بسا کفتر به خون خفت. بسا آهو بسا دختر به خون خفت. بیا در سوی طفلم یاریم ده. بیا در سوگ طفلم یاریم ده. در اندوه گلم دلداریم ده. گلم می آمد از مکتب پیاده. خرامان مثل کپک روی جاده. می آمد خانه تا رویش ببوسم. می آمد خانه تا رویش ببوسم. دو چشم و طاق ابرویش ببوسم. ولی کشتند گرگان طفلکم را. ولی کشتند گرگان طفلکم را. دریدند آن غزال کوچکم را. کجا رفتی گلم؟ کجا رفتی گلم؟ درمان دردم. کجا باید به دنبالت بگردم؟ عزیزم عزیزم ساق همچو کوکبت کو. عزیزم ساق همچو کوکبت کو. مداد نازک مشک شبت کو. چه شد آن بازوان نازنینت؟ چه شد آن بازوان نازنینت؟ کجا افتاده دست مرمرینت؟ چرا دختر علنگویت شکسته؟ چرا دختر علنگویت شکسته؟ چرا خون روی کیفت نقش بسته؟ فدای کفش های پاره تو. فدای کفش های پاره تو. فدای سرخی رخساره تو. فدای آن لبان روزدارت. فدای نرگس مست خمارت. کجا افتاده ای؟ کجا افتاده ای؟ جانم فدایت. بیا در خانه اینجا نیست جایت. ندارم تا به جای خالیت را. بیا باید ببافی خالیت را. شدی صد پاره
پاره چون آیم به سویت، شدی صد پاره چون آیم به سویت، سرت کو تا ببوسم من گلویت. جدا شد دستکت بابا بمیرد، جدا شد دستکت بابا بمیرد، چه دستی بعد از این دستم بگیرد. جدا شد پایکت نیلوفر من، جدا شد پایکت نیلوفر من، چه سان لیلی کنی پس دختر من. دیگر عطرت نمی پیچد به خانه، دیگر عطرت نمی پیچد به خانه، مگر از تارگی سویت ز شانه. دیگر عطرت نمی پیچد به خانه، مگر از تارگی سویت ز شانه. چه بیرحمی چه خونخواری تو ای خصم، چه بیرحمی چه خونخواری تو ای خصم، نه دین داری نه آیین داری ای خصم. بگو از طفل معصومم چه دیدی، بگو از طفل معصومم چه دیدی، که همچون گرگ جسمش را دریدی. چه زاری ها از این بیداد کردن، چه زاری ها از این بیداد کردم. علی شعر خدا را یاد کردم، علی شعر خدا صبرم بیاموز، علی شعر خدا صبرم بیاموز. تو مرهم نه بر این زخم جگرسوز، علی شعر خدا یا شاه مردان، علی شعر خدا یا شاه مردان. بلا از خطه کابل بگردان، بلا از خطه کابل بگردان. در آخر شعر خود میخوام بگویم استاپ هزار جنوساید. تشکر.